با سلام و درود خدمت همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 57مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. و اما هفته گذشته اصولا این روزها حجم اخبار ریز و درشت بسیار زیاد شده. اما یک خبر در هفته گذشته بسیار برجسته تر بود از اخبار دیگه. در برنامه این هفته ابتدا به سراغ برجسته ترین خبر هفته گذشته که همانا ترخیص قهرمانانه آقای بزرگ از بیمارستان بود میریم و سخنان عمیق و متدبرانه ایشان را در موقع ترخیص تجزیه و تحلیل می‌کنیم. سپس پای صحبت‌های قاضی القضات کشور میریم تا بشنویم از جواب قاطعانه ایشان به قطعنامه اخیر سازمان ملل بر علیه نقض حقوق بشر در ایران و منطق ایشان را در این برنامه اثبات می‌کنیم. همونطور که عرض کردم برجسته ترین خبر هفته گذشته ترخیص غرورآفرین و قهرمانانه آقای بزرگ از بیمارستان بود. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. به حمدالله دوره عمل جراحی و مقدمات و دنباله های اون به بهترین وجهی انجام گرفت. مقدمات و دنباله های اون این که عمل ساده سرپایی نیم ساعته بود، خیلی عادی و طبیعی. شما هم زیر عمل داشتین حرف میزدین، 5 روزم بیشتر به خاطرش بیمارستان نبودین. مقدمات چی دقیقاً؟ حالا اوضاع سلامتتون چطوره؟ من الان با الظاهر با سلامت کامل دارم برمیگردم به منزل. الظاهر یعنی باطنا نه؟ حالا جسم سالم هست؟ جسم سالمه ولیکن دل و روح سنگین بار از حجم عظیم محبت ها و ملاطفت ها و تلطف هایی که در این مدت نسبت به من صورت گرفت. آخه مگه مجبورین اینقدر کلمه‌های قلم به سلم به استفاده کنین که خودتون هم یادتون بره؟ اونم موقع ترخیص از بیمارستان. حجم عظیم محبت ها و ملاطفت ها و تلطف ها که همشون هم یه معنی میدن. خب یه جمله بگین از محبت فراوان مردم ممنونم که هم بفهمن شما چی میگین. و اما یه مطلبی هم خارج از مسئله بیمارستان و بیماری و محیط بیمارستان عرض بکنم. خب بفرمایید، چون ما در مورد بیماری و بیمارستان که از حرفای شما چیزی سر در نیاوردیم. من این چند روزه تفریحی داشتم، این 2-3 روز آخر. تفریحی داشتین؟ خوش به حالتون. چون عموم مردم ایران به خاطر شرایط سخت زندگی که شما با تدابیر فرزانوارتون براشون مهیا کردین اصلا یادشون رفته تفریح چی هست. یه عده‌ای هم که میخوان یه تفریحی داشته باشن قانونا از این کار منع میشن و اگر این کار بکنن به زندان میفتن در نظام مقدس. حالا تفریح شما در بیمارستان چی بوده؟ و اون تفریح عبارت از این بود که گوش میکردم به حرفای آمریکایی ها در زمینه داعش و مبارزه با داعش و حرفایی که میزنن. اینی که اونا میخوان برن با یه گروه تروریستی که مرتکب این همه جنایت شده بجنگن تفریحه برای شما؟ از چه نظر؟ از جمله اون چیزهایی که من رو برای من واقعا مایه تفریح بود این بود که دیدم هم وزیر خارجه آمریکا همون دختره سخنگوشون که میاد وای میسه اونجا حرف میزنه، اینا صریحا گفتن که ما از ایران برای ائتلاف علیه داعش دعوت نمی کنیم. از اون تفریح ها، یعنی از این که اونا شما رو برای مبارزه با تروریست ها دعوت نکردن حسابی سوختین، یعنی بخشید تفریح کردین. این چه طرز حرف زدن مقام سیاسی کشوره؟ یعنی چه اون دختره؟ مگه چاله میدونه؟ به سخنگوی وزارت خارجه کشور میگن اون دختره؟ این ضمیر ناخودآگاه آقای بزرگه که نگاه جنسیتی داره به آدما و اون دختره یعنی اون آدمه که ضعیفه. اولا چه افتخاری بالاتر از این برای ما که آمریکا در یک کار دست جمعی از ما مایوس باشه، در یک کار خلاف غلطی که دارن انجام میدن نخواد که ما باشیم. این برای ما مایه افتخار، مایه تأسف نیست. این اولا. خب بابا حالا شما رو به حساب نیاوردن این همه تفریح نداره که.
شما ناسلامتی رهبر مسلمانان جهان هستین، یه خورده به خودتون مسلط باشین. خب حالا ثانیاً دیدم همشون دروغ میگن، برای خاطر اینکه همون روزهای اولی که مسئله داعش در عراق پیش آمد، آمریکایی ها به وسیله سفیرشون از سفیر ما در عراق درخواست کردند که شما بیایید بنشینیم درباره داعش با هم هماهنگی کنیم. سفیر ما این رو منعکس کرد. بعضی از مسئولین ما هم حرفی نداشتن. من مخالفت کردم، گفتم تو این قضیه ما به خصوص با آمریکا همراهی نمی‌کنیم. پس طبق معمول شما مخالفت کردین. خب البته شما دارین زندگی خودتون رو میکنین، چی کار دارین به مصالح کشور و شرایط زندگی مردم؟ بعد از اون هم همین آقای وزیر خارجه که این حرف رو آمد جلو چشم همه دنیا پشت دوربین گفت که ما از ایران همکاری نمیخواهیم، همین ایشون شخصاً با آقای دکتر ظریف شخصاً درخواست کرده بود که بیایید ما تو این قضیه همکاری کنیم. دکتر ظریف رد کرد. البته دکتر ظریف رد نکرد، اومد از شما اجازه بگیره که شما بهش اجازه ندادین، مخالفت کردین. برای همینم وقتی اومده بود خونتون انقدر دماغ بود، با 100 من عسلم نمیشد خوردش، هیچ جورم خنده به لبش نمیومد. هر چقدرم شما سعی کردین از دلش در بیارین فایده‌ای نداشت. خب حالا شما چرا انقدر دارین تفریحی میکنین؟ نکنه نگران چیزی هستین؟ آمریکا با این کار میخواد بهانه‌ای پیدا کنه که همچنانی که در پاکستان با وجود دولت مستقر، با وجود ارتش قوی، ارتش پاکستان ارتش قوی است، بدون اجازه وارد پاکستان میشه، هر جا دلش میخواد بمباران میکنه، میخواد در عراق و سوریه همچنین کار رو انجام بده. آها، یعنی همونجور که ارتش قوی پاکستان به اسامه بن لادن جا داده بودن و قایمش کرده بودن، بعد آمریکایی‌ها بدون اجازه ارتش قوی پاکستان رفتن اسامه بن لادن رو پیداش کردن و اینا، شما الان نگران هستین که همین اتفاق در عراق و سوریه بیفته. نکنه شما هم در عراق یا سوریه کسی رو دارین که اینقدر الان دارین تفریح میکنین؟ بدانند که اگر چنانچه چنین اقدامی بکنن همون مشکلاتی بر سر راهشون به وجود خواهد آمد که تو این 10 سال گذشته در قضیه عراق براشون به وجود آمده. معلومه شما خیلی دارین تفریحی میکنین ها که آمریکایی‌ها رو اینجوری تهدید میکنین. یعنی همون کاری که تو 10 سال تو عراق با ارتش آمریکا انجام دادین و قراره تکرار کنین. تجهیز تروریستا و بمبای کنار جاده‌ای و حملات انتحاری و اینا. واقعا که عجب اعتماد سازی داریم میکنیم. اما دلیل اصلی نگرانی یا همون تفریح نظام مقدس از این اقدام آمریکا هفته گذشته از میان صحبت‌های 2 تن از مسئولین عالی رتبه کشور زد بیرون و برجسته شد. هدفی که دشمنان دارن از ایجاد این مشکلی که در سوریه به وجود آوردن، خب از بین بردن نظام فعلی حاکم بر سوریه است. تصور نکنن که به بهانه‌ای که ما داعش رو میخوان بزنیم بغلیش هم تو سوریه بزنیم. بله، خلاصه نظام مقدس نگران اون بغلیش تو سوریه است. چون بیشترین استفاده رو از داعش همون بغلیش تو سوریه برده. و به بهونه مبارزه با داعش صورت مسئله که قیام مردم سوریه بر علیه دیکتاتوری بود رو کاملا پاک کرده و به عنوان مبارزه با تروریسم هر جور دلش خواسته با مخالفین خودش برخورد کرده. با تانک به روستاها و شهرها رفته، با هواپیما بمبارونشون کرده و خلاصه هر کاری دلش خواسته باهاشون انجام داده. و خلاصه تونسته مردم سوریه را از مخالفت با حکومت حسابی بترسونه، چون مردم سوریه یا به دست داعش کشته میشن یا به دست بشار اسد. و از اونجایی که دم این حکومت دیکتاتوری اساساً به دم این یکی حکومت دیکتاتوری وصله، زدن یکی از اونها عواقب سختی برای اون یکی خواهد داشت. اما حالا بریم به سراغ یکی دیگه از اخبار برجسته هفته گذشته. چند روز پیش این چهره دبیر کل سازمان ملل مطابق رویه همیشگیش با تبعیت از دولت آمریکا یک گزارش ضد ایرانی منتشر کرد و در اون مدعی نقض برخی از حقوق شهروندی در کشورمون شده بود. البته در این قطعنامه ضد ایرانی از حقوق شهروندان ایرانی دفاع شده و از نظام مقدس سوال شده که چرا این رفتار رو با شهروندان ایرانی داره.
مثلا در مورد اعمال قوانین تبعیض‌آمیز بر علیه زنان یا اعمال مجازات‌های خشونت‌آمیز بر علیه مردم. گزارش بانکیمون گزارشی بسیار نابجا و نادرست پخش شده. ما در بیش از 50 صفحه اشکالاتش رو به شکل حقوقی فنی گفتیم. 50 صفحه ایراد حقوقی و فنی گرفتن. برای آگاهی از ریز این ایرادهای فنی بهتره که بریم به سخنان اون یکی لاریجانی، یعنی برادر امین آقا که قاضی القضات کشور هستند. در مورد وضعیت زنان در کشور جالب است که مطالبی رو در جهات مثبت کشور در پیشرفت در این جهت ذکر می‌کنند. میزان ورود زنها به دانشگاه را، میزان ورودشون به دستگاه قضایی را و امثال اینها رو آوردن. در آخرش آقای دبیر کل میگه که علی رغم همه این پیشرفت‌ها که در این جهت حاصل شده، اما زنها نتونستن به کابینه دولت راه پیدا کنن. البته آقای بنکیمون رو من دقیقاً نمیدونم چه سوالاتی پرسیدن، ولی در مورد حقوق خانم‌ها در ایران یه سوالات دیگری مطرحه، مثلا سهمیه بندی جنسیتی و اینکه چرا خانم‌ها در بعضی از رشته‌ها کلاً نمیتونن برن تحصیل کنن، یا چرا مثلا نصف آقایان ارث میبرن، یا شهادتشون نصف شهادت آقایان حساب میشه، یا موقع دریافت خسارت یا همون دیگه نصف خسارت رو دریافت میکنن و نصف حساب میشن. از همه جالبتر این است که گفتن در شورای نگهبان چرا خانم‌ها نیستن؟ در اونجا هیچ صراحتی هم نداره که زن نباشه. حتی در مورد فقها داره فقیه عادل. هیچ صراحتی هم نداره که زن نباشه. کیو دارین گول میزنین؟ بر اساس قوانین و اعتقادات شما خانم‌ها عقلشون نصف مردهاست و به همین دلیل نمیتونن فقیه بشن و اصولا حوزه علمی دانشجوی خانم نمیپذیره که بخوایم فقیه خانم داشته باشیم. حالا این زیاد مهم نیست، ولی مهم اینجاست که برای تصدیگری برخی از پست‌های حساس کشور مطابق قوانین شما باید حتما فقیه عادل باشی که وقتی هیچ فقیه خانمی نداریم یعنی عملا نصف از جامعه نمیتونن در اون پست‌ها تصدیگری کنن و صلاحیتشون از قبل به دلیل جنسیتشون رد شده. نسبت به قوه قضاییه گفتن که چرا در مراحل بالای قوه قضاییه زن نیست. اینم دروغ خلافه. در دادسرای دیوان عالی ما زن داریم. دادسرای دیوان عالی یکی از در دیوان عدالت مستشارا یکی از خانم ها هستند. در قوانین نظام مقدس خانم ها قانونا نمیتونن قاضی بشن، چون بر اساس قوانین و اعتقادات شما خانم ها احساساتی و ضعیف به حساب میان و نمیتونن درست قضاوت کنن، در نتیجه نمیتونن قاضی بشن. برای مثال خانم شیرین عبادی که قبل از انقلاب شکوهمند قاضی بودند، بعد از انقلاب شکوهمند از قضاوت عزل شدند. کی داره دروغ میگه؟ واقعا شما حق ندارید بر حسب حتی موازین حقوق بشری بگید چرا شما مؤمنید. این که یه زور و تحمیل عجیب و غریبی است که بگید چرا شما مؤمنید. چرا میخواید بر موازین الهی کار کنید؟ ما هیچ وقت زیر بار این حرفا نخواهیم رفت. بله، چرا زور میگین؟ شما حق ندارین به اینا بگین که چرا مؤمنن. این دستخط کردن ها و اعدام ها به خاطر عمل به موازین الهی و ایمانشونه و به خاطر همینه که پرونده زمینخواری برادرشون رو چند سال مسکوت گذاشتن و برای اون یکی برادر باجگیرشون پرونده باز نمیکنن. همش به خاطر اینه که مؤمنن. برای اینکه شما هم به ایمان اینها ایمان بیارین و بدونین که این برادران مؤمن چقدر به موازین الهی پایبند هستن، توجه شما رو به چند خبر جلب میکنم. رونمایی از جدیدترین نمونه زمینخواری در جلسه امروز استانداری تهران. تصاحب 8 میلیون متر مربع از زمین‌های فرودگاه مهرآباد با سند جعلی. 8 میلیون متر مربع از زمین‌های فرودگاه مهرآباد، نه مراتع و جنگل‌ها یا مثلا وسط بیابونا، فرودگاه پایتخت کشور. از زمین‌های فرودگاه مهرآباد با سند جعلی. منقوله‌دار به نامش هست، طرح دعوا میکنه علیه شرکت هواپیمایی، علیه سازمان‌های تابع وزارت دفاع، سازمان‌های وزارت معاشرت، بله، با یک رأی جعلی، با یک نامه جعلی. حضور اولتون عرض کنم که این سازمان ثبت و اسناد کشور که با یه نامه جعلی سند مالکیت زمین‌های فرودگاه مهرآباد رو برای اشخاص مؤمنی صادر میکنه، زیر نظر همون برادران مؤمن قوه قضاییه کار میکنه و از طریق دادگاه‌ها حکم محکومیت میگیره علیه
همین سازمان‌های دولتی و متأسفانه به لحاظ فسادی که در بدنه بعضی از دستگاه‌های اداری ما هست، این اتفاقات هم به راحتی رخ میده و میاد میگه آقا من حکم خلیت و بلوغم و تخریب شما رو دارم، یا تخریب بکن یا مثلا اینقدر گران بوده. فرودگاه یا سازمان‌های مشاور هم که نمیشه تخلیه کرد، بنابراین باید پولشون رو داد. یعنی دادگاه‌ها که خود اون برادران مؤمن قوه قضاییه هستن حکم صادر میکنن بر علیه وزارتخونه‌ها یا سازمان‌های دولتی دیگه تا یه اشخاصی که احتمالاً خیلی مؤمن هستن یه پول درست حسابی گیرشون بیاد. حالا شما فکر کنین این تازه رفتار این برادران مؤمن با سازمان‌ها و ادارات دولتیه. شما تصور کنین که رفتار اینها با یه آدمایی که زیادا مؤمن نیستن چجوریه. اگرم یه زمینی صاحب مشخصی نداشته باشه اینجوری میشه. رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس از ساخت غیرقانونی یک روستا در شمال کشور با تصرف اراضی ملی خبر داده و گفته علت عمده این تخلفات بی‌توجهی مسئولان به حفظ و حراست از اراضی ملیه. به گفته پور مختار اکثر این متخلفان دستگاه‌های دولتی و حقوقی هستند. یعنی همون برادران مؤمن که غربی‌ها و بنکیمون میگن چرا مؤمنن، اینا میرن برای خودشون روستای تفریحی تأسیس میکنن روی زمین‌هایی که متعلق به همه مردم ایرانه. مثل میمونه که تو شهر شما یه نفر بره وسط پارک یه دونه خونه بسازه، دورش هم دیوار بکشه، نذاره هیچ کس بیاد اونجا. نگاه کن آقا این تا عرس کلش باغ بوده، همش باغ بوده. شما بگیرین بعضی ریشه ها رو کردن زیر خاک. بعد اینکه زیاد نشون نده 2000 تا رو تو این قسمت بریدن. نگرانی های اهالی کلان شهر کرج رفته رفته برطرف می شود. سرانجام آهنگ تخریب باغ سیب 350 هکتاری مهشهر کرج متوقف شد. بله، داستان باغ مهشهر کرج که بعد از انقلاب شکوهمند رسید به بنیاد مستضعفین تا بین مستضعفین تقسیم بشه، یا حداقل فواید و عوایدش به مستضعفین برسه، تقسیم شه بینشون. اما بعد از این مدتی بنیاد مستضعفین اینجا رو فروخت به سپاه پاسداران. همینجوری برادران مخلص و مؤمن سپاه پاسداران هم بعد از یه مدت دیگه‌ای به این نتیجه رسیدن که این باغ سیب به چه دردشون میخوره، هیچ معنویاتی براشون در بر نداره. در نتیجه افتادن به جون درختاش تا اونجا رو تبدیل بکنن به یک زمینی که راحت بشه توش ساخت و ساز کرد. اما در حین قطع درختانش صدای مردم در اومد. اما یه نکته دیگه که در مورد این باغ وجود داره و شاید بعضی ازش خبر نداشته باشن اینه که توی این باغ یه ویلای خوشگلی هم وجود داشت به اسم کاخ مروارید که توسط برادران مخلص و مؤمن لوجستیک سپاه به این روز انداخته شده. خلاصه کاخ مروارید که روزگار ویلای تفریحی شمس پهلوی بود و قرار بود توسط بنیاد مستضعفین به نفع کوخنشینان استفاده بشه، تبدیل شده به اینی که میبینید. و حالا بشنوید از سرنوشت باغ 350 هکتاریش در وسط مهشهر کرج. این توافق انجام شد چیزی در حدود 200 هکتار باغ خالص در اختیار مردم شهر کرج قرار گرفته. طبق توافقی داشتیم. بله، چه لطفی میکنن واقعا. بعد اون موقع اون 150 هکتار یا 1,500,000 متر دیگه‌اش چی میشه؟ حالا در معوض این 70% که 30% سهم بنیاد هست در جایی ساخت و ساز میکنه که حتی یک شاخه درخت هم قطع نمیشه. با این اقدام شهرداری 100% فضای سبز فعلی که حفظ و احیا میشه هیچ، به فضای سبز فعلی هم اضافه خواهد شد. خب پس معوض 70% شد. یعنی انگار اینجا ارث بابای بنیاد مستضعفان یا سپاه پاسداران بوده. 30%شو که میشه 150 هکتار وسط مهشهر کرج رو همینجوری برداشتن برای خودشون که توش ساخت و ساز کنن. 1,500,000 متر قیمت زمین در مهشهر رو حداقل متری 500,000 تومان هم اگه بگیریم میشه 750 میلیارد تومان. اون موقع آقای بنکیمون میگه چرا اینا مؤمنن. خلاصه انقدر این داستان زمین خواری در کشور جدی شده که رسیده به وزارت کشور
و اونجا میخوام برایش یه فکری بکنن. ما الان سکونتگاهامون، زمین‌های کشاورزیمون، منابع طبیعیمون در معرض یک نوع تاراج قرار گرفته و اینا هم فضای سکونتی ما رو دچار اشکال میکنه و هم آسیب جدی به بیت المال میرسونه. دولت به شدت روی این مسئله حساسیت داره. حساسیت داشتن خشک و خالی که فایده‌ای نداشته تا حالا. این دولت میخواد کاری در این زمینه انجام بده یا نه؟ قرار شد تا تعیین تکلیف نهایی و تصمیم گیری جامع و کلی در میان مدت وزارت کشور جلسه ای را با حضور مسئولین مربوط، هم دستگاه‌های اجرایی، هم دستگاه‌های قضایی و هم نیروی انتظامی بگذارد. وزارت کشور میخواد یه جلسه بذاره با حضور مسئولین مربوط در دستگاه‌های اجرایی و قضایی، یعنی یه جورایی خودمون زمینخوارا، که چی بشه؟ به صورت کوتاه مدت اقداماتی صورت بگیرد که هم مشوق بازدارندگی، هم پیشگیری و هم برخورد با متجاوزین به بیت المال و منابع طبیعی باشه. تازه میخوایم بهشون مشوقم بدین؟ بازدارندگی؟ تو کشورهای دیگه برای این جور آدما نه جلسه تشکیل میدن نه بهشون مشوق میدن، درجا میگیرن میندازنشون زندان و بعد از اینکه محاکمه شدن براشون حکم صادر میکنن و محکومشون میکنن به پرداخت جریمه نقدی به غیر از حکم زندانشون. میدونین چرا؟ چون در اون کشورها مؤمن ندارن. توجه شما رو به یه مثال دیگه از پایبندی به موازین الهی جلب میکنم. تقلب در قیر، کیفیت پایین آسفالت. تقلب در قیر؟ فقط آدم‌های مؤمن به فکرشون میرسه که در قیر هم تقلب کنن. دبیر کارگروه ارتقای کیفیت آسفالت در وزارت راه و شهرسازی گفته متوسط طول عمر آسفالت در کشورهایی که شرایط آب و هوای مشابه ما رو دارن 12 ساله، اما این عدد در کشور ما 5 تا 6 ساله. میر شفیع علت مشکل رو هم پایین بودن کیفیت قیرهای استفاده شده در آسفالت دونسته. اون عدد عمر آسفالت پایین میاد، ولی عوضش عدد آمار تلفات جاده‌ای که نصفش به خاطر همین آسفالت‌های خرابه بالا میره. اما سوال مهم اینجاست که چرا با وجود اینکه راهسازی تقریباً در اختیار وزارت راه و کارشناسای این وزارتخونه باید بر کیفیت غیر تحویلی نظارت داشته باشند، چنین تقلب‌هایی که بیت المال رو هدر میده اتفاق میفته؟ این چه سوالیه؟ خب به خاطر اینکه مؤمنن دیگه. این خبرنگاران مثل بنکیمون شدن ها. ما آزمایشگاه مجهزی در کارخونه آسفالت نداریم. آسفالت پخش میشه، بعد از اینکه پخش شد و در واقع هزینه‌های زیادی رو به پیمانکارا تحمیل کرد، معلوم میشه که این غیر مورد استفادهش مناسب نبوده و بعد از مدت کوتاهی آسفالت از بین میره. فهمیدین؟ به خاطر اینکه آزمایشگاه ندارن، برای همین با غیر تقلبی جاده‌ای که چندین میلیارد تومان خرجش میشه رو آسفالت میکنن. به جاش 19500 تا سانتریفیوژ برای غنیسازی اورانیوم داریم. با وجود اون که وزارت راه غیر با کیفیت خریداری میکنه، اما برخی سودجویان با اضافه کردن برخی مواد خلوص غیر رو پایین میارن و این موضوع دردسرساز شده. میر شفیع ادامه داده که این غیرهای تقلبی باعث میشه کیفیت آسفالت‌های جدید پایین بیاد و این موضوع در شرایط اقتصادی کشور به صرفه نیست. به گفته وی پایین بودن قیمت نفت کوره نسبت به غیر اصلی ترین عاملیه که سودجویان رو برای ورود به این بازار تحریک میکنه. یعنی همش هم به خاطر آزمایشگاه نیست. سودجویان یا همون مؤمنانی که قوه قضاییه مؤمن هیچ کاری بهشون نداره و انقدر نفوذ دارن که میتونن به وزارت راه غیر بفروشن، نفت کوره قاطی غیر میکنن. وزارت راه هم میگه که ما آزمایشگاه نداریم، نمیفهمیم که اینا نفت تقلبیه، نمیدونیم هم کی بهمون داده. خلاصه نتیجه این کارا این میشه: جاده ها سوراخ میشن یا چاله چوله در میارن. بعد ماشینایی که میافتن توش یا میخورن به ماشینای دیگه یا میخورن به گارد ریل، که گارد ریل هم چون یه لایه است، یعنی برادران مؤمن سپاه که پیمانکار جاده سازی هستن از همه چی میزنن. خلاصه گارد ریل هم که یه لایه است نمیتونه ماشین نگه داره، ماشین میره ته دره و یه تعدادی کشته و زخمی میشن که معمولاً اونها مؤمن نیستن، چون اگر مؤمن بودن یه ماشین درست حسابی سوار میشدن، نه ماشین های تولیدی کارخونه های مؤمن داخلی رو که از همه چیز ماشین ها میزنن و هیچ استانداردی رو رعایت نمیکنن.
چون ماشین درست و حسابی که برادران مؤمن سوار میشن با افتادن توی چاله منحرف نمیشه. خلاصه همه این اتفاقا میفته فقط به خاطر اینکه مؤمن در کشور زیاد شده. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. با تشکر از تلویزیون اندیشه و همه شما دوستان که تا الان بیننده برنامه بودید. اگر این برنامه را مفید یافتین در اشتراک گذاری آن جدا کوشا باشید. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من را از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری دیگر شب و روزتون خوش. هر بلایی که از تو آید رحمتی است، هر که را رنجیدهی اون راحتی است. زن به تاریکی گذاری بنده را تا ببیند اون رخ تابنده را. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.